ببینین خو امروز موضوع خرد است، صحیح است. اینا میخوانیم باز یک جای برین، صحیح است. بیاین خوب معلوم میشین، صحیح است. که نه مردم بگوید که درس خوان مردم. ببینین ما امین جوان دیتابیس صحیح است و کریت صحیح است. اینجا ما میگم برنامه چی؟ صحیح خالد دیتابیس صحیح است. اینا کلوز کو. اینجا یک تیبل جور میکنم، صحیح است. آیدی نیم پروگرام فیس و دیسکاونت مین آفرین، صحیح. دیسکاونت و اینجا ما ایرما نمبر کو 8 نمبر ایرا کلوز کلیک کو و بنام چی تیبل 1 ایرا نو صحیح است. ما اینجا ما فارم ویزارد صحیح است. ایرا ای طرف کو ایرا امی دیسکاونت سپلنگ هم غلط نوشته کردم، صحیح. امیرا ما اسلام میکنم که باز پسند شابه صفحه بس صحیح حالی خودم مشهور میکنم. گوش کو فارم ویزارد کلیک کو ایرا ای طرف کو نیکست ای دیزاین خوش داری ای دیزاین صحیح است. امی اول صحیح است. ما خود را خوش دارم، صحیح است. با شما باز کار کنید، صحیح. مختلف نیکست کلیک کو و ای پایین انتخاب کو. اگر این انتخاب که مشکل نمیشه، صحیح. او را باز ای خودش جور میکنه، او را باز تو کش میکنه، صحیح. اینا ما اینا انتخاب میکنه، اسپیس یک نمیگیره، صحیح. اینا دیلیت کو باز همینجا به اینا کش اینا یک کلر میتم همینجا اینا بولت کلیک کو صحیح و اینا کلر دادم و اینا کم داره چی میکنم کلر صحیح است. رایت کلیک کو همینجا بعضی نفرا اینجا رایت کلیک میکنه رایت کلیک کو پراپرتیز بیا دا پراپرتیز ما همینجا ما اینا کم داره بالا میکنم، صحیح. رایت کلیک کو پراپرتیز دا پراپرتیز ما اینجا ایرا چی ایرا پاپ اپ چی یس و همینجا بیا ایرا ما انتخاب میکنم کلیک دو کماند دات مکسیمایز انتر صحیح است. و همینجا ما فارمت دا فارمت ایرا کلوز کو نو کو صحیح است. ایرا نو کو ایرا که همی تایتل بار و کپشن بطن ای چیزا اوتسو شو آف شو شابه صفر و صحیح است. باز همینجا بیا ایرا کلوز مشکل نمید. ما سعی کو خو ما میگم همینجا ثبت نام میکنم تو دفتر کی مدیر صاحب ثبت نام میکنم. مثلا یک نفر آمد به نام فرید آمد، صحیح است. در دیل ثبت نام کرد، صحیح است. دیل 2000% است. ایرا کتی مدیر صاحب دیسکاونت میکنه اینجا نوشته کن. ما میگم 10% دیسکاونت خود با خود ریزلت بکشه که مکمل از این نفر چی که فیس بگی چند فیصد 10% فیس بگی. پس همینجا بیا رایت کلیک کو صحیح است. آفرین صحیح است. و همینجا ما ایرا کش صحیح است. اینجا ما مساوی صحیح است. امی صحیح فیس منفی فیس صحیح است. و ضرب چی ضرب دیسک نه دا ضرب دیسکاونت و تقسیم چند تقسیم همینجا تقسیم 100 تقسیم چند تقسیم 100. پس همینجا ما همین تکست باکس این تکست باکس چی نام داره شابه صاحب یادشون صحیح است. خود توتال اینجا مشتمل میکنم چی مشتمل میکنم توتال آف چی نت فی امی باقی مانده صحیح است. این فی است خب فی صحیح است. علما من ببینید ایره انتخاب کو و همین جواب ایره ما بولت میکنم ایره کلر میتم
و سایز از چی کردم 12. حالا من ویو کلیک کنم. وقتی که ویو کلیک کردم سعی خو اینجا یک ایرر اشتباه میده. ببینید که کدام جای اشتباه است. فیس منفی فیس ضرب دیسکاونت و تقسیم چند؟ تقسیم 100. ببینید کدام جای اشتباه است. نه سعی مکمل کنم. دیسکاونت دی دیسکاونت 10% سعی مکمل. ببینید خو اینا ما اثر کار میکنم. ببینید مساوی سعی فیس منفی چی؟ منفی فیس و ضرب چی؟ ضرب دیسکاونت سه و تقسیم 100. بس همین فرموله سه. حالا ما اینو کلیک پیش همین فرمول باز در کات ببینید سبب با ما بگوین سه که هر کسی آورد 2 نمره برایش میده. آفرین سه 2 نمره کات میکنه فریدا. چرا متوجه نیستین؟ مشکل سه مشکل است دی. سه که مثلا یک نفر آمد دوم نفر میه. دوم نفر کی آمد؟ خالد آمد. سه 10 ثبت نام کرد. 2000 ثبت نام کرد. 25%. سه نه 15% مکمل. اگر این نفر ثبت 0 و این انتری کدام جای میره؟ این راست در ټیبل میره. این ټیبل میره. مشکل خو نیست دی. سه که خو اینجا علی ما ذکر میکنم. ما میگم سیاس علی رسولی استاد میگه که با دیل سا डिस्काउंट को बसीएल देखा ना फरा कि कैसे दा लेवल 1 लेवल 2 लेवल 3 पर्सपेक्टिव 1 या डीआईटी या सीआईटी कति नफर ची को तखफीफ ना करने अजून नफर मुकम्मल फीस बिगिरे ना फहमिदin बाजामी जमा saya sira close click को भाई बाज या टेबल देगा टेबल जोड़ को saya ale mame नोश्ता में करम आईडी saya ची नोश्ता में करम आईडी नेम saya बाची प्रोग्राम बाची फीस saya ने डिस्काउंट जे करना में करम डिस्काउंट द फार्मूला जे कर में करम saya नंबर و 8 نمبر چرا انتخاب میکنم 8 نمبر و ایرا کلوز کلیک کو سیس علامه میں بنا میں ٹیبل 2 ایرا نو کلیک میکنم چی کلیک کنم نو علامه میں کجا فارم ویزارد کلیک کو ایرا سیس ای دوم ٹیبل اس کدام ٹیبل دوم ٹیبل دو ڈسکاؤنٹ نیس نفهمیدید ایرا ای طرف کو صحیح اگه که گورا ڈسکاؤنٹ نشته ریخه نیکس و نیکس و همینجا بیا این انتخاب هیچ مشکل نمیده این دیگه دیزاین است سیاس این تیار ویو میشه باز تو مجبور هستی که سیاس تو کنی بیشتر که چی حساب کا سیاس اونجا باز دیزاین خودش میاد بازی را مجبور هستی که تو بازی را جور کنی این انتخاب کو همینجا بیا هوم این بولت میکنم سیاس این رای و این سایز چند میکنم فریدا پس همینجا بیا رایت کلیک کو پراپرتیز دا پراپرتیز وقتی که ما امی ویو دا ویو ای آپشن که کلیک کنم خود با خود چی شوه لاود شوه و وقتی که لاود شد باز امی چی شوه امی مکزیمایز شوه اینجا نمشته که دو کمان دات چی دات مکزیمایز سیاد و ایرا کلوز کو باز امی جا بیا فارمت دا فارمت ما امی جا ایرم چی میکنم نو سیاس نو سیاس نو و امی جا بیا ایرم نو کو ایرا کلوز کو وقتی که را کلوز کردی باز همین جمع ایرا کش سیاس باز همین دیزاین باز تکس بوکس بگی سیاس ایرا کش کردم سیاس علامه میں چی مساوی آی ڈبل آی آی اف اگر پروگرام چی باشه مساوی کردی چی باشه دیل باشه کوتیشن کاما باز همین جمع فیس منفی چی منفی فیس ضرب چی ضرب 10% دیسکاونت پروگرام ایدیل تخفیف میدیم با پروگرام ایدیل استاد رسولی گفت که با پروگرام ایدیل تخفیف بده صحیح فهمی و تقسیم 100 باز اینجا بیا مساوی آی اف کو شروع صحیح اگر یک نفر آمد با سیل ثبت نام کرد اینجا بیا کدام نه اگر پروگرام مساوی بود چی بود مساوی آی اف سیاد اگر پروگرام چی بود اینجا ما پروگرام اینجا نمشته کردم پروگرام نمشته کردم مساوی چی بود مساوی سیل بود کدام پروگرام بود
کدام پروگرام بود؟ سیل بود. کوتیشن کاما امی فیس منفی چی؟ منفی فیس و ضرب چی؟ 20% و تقسیم 100 کاما 0 قوس بسته، دو قوس بسته. دو شرط داریم. آفرین دو شرط داره. صحیح؟ ایرا من انتر میکنم. علما من این تکست بوکس نیست، ایرا فریدا دیلیت کو و همینجا به یک لیبل ایرا من کشف میکنم. صحیح؟ و اینجا نمشته کو توتال آف چی؟ توتال آف دیسکاونت. این نمشته کو توتال آف نت چی؟ نت فی. صحیح؟ و همین فیس نمیگیریم. صحیح؟ ایرا کلیک کردم. اصل فیس و مجموعه نه صحیح؟ و همینجا با ایرا انتخاب کنم. صحیح؟ و همینجا بیا ایرا دبل کلیک صحیح؟ ما باین کوه صحیح؟ و ایرا بولت کو بولت خو یاد آدمی صحیح؟ کلیک صحیح؟ علما میں مثلا نبی الله آمد صحیح؟ جیل ثبت نام کر صحیح؟ خود با خود شناخت صحیح؟ دیگه نفره دیگر نفر فریده آمده صحیح؟ سیل ایرم شناخت صحیح؟ مثلا نگینه آمد مثلا نبی آمد او سکونگی دی آی تی ثبت نام صحیح؟ کتینا از این مکمل باید چی بگیریم؟ مشکل است دی؟ رازا کن مشکل است؟ فهمیدین؟ خوب ایرا ما کلوز میکنم و بعدا میگه بیا ایرا کلوز کن دیگه فرمول صحیح؟ دقیقه ریکارد کیم بس کین عمل تو صحیح؟ ریکارد شروع دیگه فرمول آی دی رو مشتکرم نیم صحیح؟ و پروگرام رو مشتکرم چی رو مشتکرم؟ پروگرام و فیس صحیح؟ و ٹیچر چی؟ ٹیچر اینجا رو مشتکرم ٹیچر پرسنٹیج چی رو میگه؟ teacher percentage. How do you spell percentage? Say kule ustad asti. Say number atu number chira atu number ira close ko wamin jama sayas ira no ko chi mekonam no باز می جبه باز از این فارم جور میکنم صحیح مثلا یک نفر آمد صحیح 2000 ثبت نام میکنه با استاد فیصدی میده مثلا 30% استاد میگیره با دفتر چی کم میبره با آفیس چی کم میبره نه ساری با استاد چی کم میبره با آفیس چی کم میبره نفهمید فریده همینجا خالد پوی پشوی ایره انتخاب ایره ای طرف نیکس چی نیکس و ایره انتخاب میکنم صحیح تیار دیزاین میای ازو دیزاین با آفرین صحیح ایره طرف کو و ایره انتخاب میکنم صحیح هوم بولت صحیح و ایره رنگ میتم و ایره چی می صحیح رایت کلیک کو پراپرتیز صحیح و ایره چی میکنم ایره نو یس و او ساری اینجا ایره یس میکنم و همینجا بیا ایونت صحیح و آفرین دو کماند صحیح دو کماند دات چی دات میکسیمایز صحیح و پس همینجا بیا فارمت و ایرم نو میکنم ایرم نو صحیح نو صحیح و نو خب حالا ما میم ایره کش صحیح و همینجا ما صحیح تکست باکس ایره کش چی کار میکنم اینجا صحیح آفر صحیح کو بی علما میں صحیح سمپل چی فیس منفی چی فیس و ضرب 4% ضرب टीचर परसेंटेज صحیح و تقسیم چند تقسیم 100 انتر اینجا بیا ایره بولت کو و ایره رنگ دارم چی دارم رنگ نه صحیح ایره دلیت علما میم خب این کدام تکست بوکس بود تکست بوک چند است 11 ای از استاد فیصدی معلوم شد علی با دفتر چی کمی بانه
صحیح است. اینا ما کش میکنم. صحیح است. همینجا بیا چی میکنم؟ مساوی امی فیس منفی چی؟ پلا منفی فیس. صحیح است. تکس چند است؟ یا است. صحیح است. اینا انتر کو. تکس بازه اینا اینجا مجموعش میشم. آفرین. صحیح است. اینا باز دیلیت کو. اینا هم دیلیت کو. टेक्स्ट बुक्स است. टेक्स्ट बुक नाम टेक्स्ट बुक ضرورت نیکی نه. صحیح است. صحیح است. اینجا ما اینا دو. صحیح است. و پس همینجا بیا لیبل. امی لیبل نیست. اینا کش. صحیح. و اینجا نمشته کو چی نمشته میکنم؟ توتال چی؟ डिस्काउंट خدای تو. توتال نه توتال خو توتال آف टीचर چی؟ डिस्काउंट نو وای استاد سره ډیسکاونټ کې ټوټل اف ټیچر پرسنټیج از استاد فیصدی. او استاد بیچاره درس میده کدیو چې ډیسکاونټ نه. صحیح؟ صحیح؟ اینا بولت. صحیح؟ واضح کاپی. صحیح؟ اینا پیست کو و اینجا مشتا کو چی رو مشتا میکنم؟ ټوټل اف چی؟ افس رو مشتا میکنم. منطقه فيس فرق كده منطقه كده جوړي ټیچر سره فیس ټوټل اف ټیچر پرسنټ د استاد فیصدی د دفتر فیصدی دغه فیس ورکړه کم دی ټوټل اف ټیچر پرسنټیج نه پورته سره پر یو تاسو د شاګردانو هغه تشریح کړی اوس ګوره اوس به پوه شي. بیبي میگینا مثلا کی آمد؟ مثلا احمد آمد. احمد ریل فیس 2000. صحیح؟ همینجا بیا 10%. صحیح؟ ببینیم خب صحیح کو اینجا صحیح است. टीचर स्पेलिंग गलत आहे. صحیح است. آفرین. اینجا باید همون تو غلط نوشته کنی. صحیح است. تی ای دا ای و پاکی اضافه ری کنه. نه ای باک دا ای پاک. صحیح؟ اوکی که گوره دا باید تاسو متوجه. صحیح را نه او آفرین. پوه نشوی. اوس 2000 ثبت نام کرد 10% باقی. دا استاد همکاری شاگرد سره استاد. نه استاد همکاری شاگرد. استاد همکاری نه او ته چې اوس چیرته لاړ شي. صحیح ده. اوس خو شاباس آفرین. صحیح است. یکیاله اینجا به ما فیصد گوش کو فیصدی میداد دمی زمستان و ما 4 لک میمون. نه مادر نه فیصدی معنی مشکل پوی پښو کنه خالی ده 10% ده خدای ته وګوره. خاوس وګوره اینا پیشنهاد کو مکتوبی معرفی کو. سیک احمد ثبت نام کرد. بیشی خدا. احمد ثبت نام کرد در ډیر ثبت نام کرد 2000%. 10% به استاد میته دفتر. مکمل به استاد چی کمان؟ خو دفتر میته شاگرد نمیته. شاگرد میشه دفتر میته اما دفتر باز فیصدی به استاد میشه. مشکل؟ ای خو با استاد 10% که پتا با استاد با 90% دفتر ای خو اشتباه داره نه. صحیح اشتباه داره. صحیح است. خو اینجا اشتباه چی است که امی 2 دفعه فیس منفی فیس کردم. ای باید 1 دفعه فیس کنم. صحیح است. به این خاطر خالد بیچاره نمیفهمید. صحیح است. آلی صحیح شد. او نری خدای والی سم دم ده مشکل. آلی به دفتر ایتو نه فریده نفهمیدی؟ پیسه نمیده فیصدی نمیده. فیس کم باشه فیصدی هم نقص میکنه. ها مطمئن هستی؟ چرا؟ خود جمع نکنم؟ خب گوش کنه. صحیح است. او خوب دفتر صحیح است از زیر مسئول میاد از شما بیل میگیره. صحیح است. باز او دا حاضرین رو مجتمع کنه. صحیح است. مشکل خود نیست. فهمیدی؟ تو چی میکنی فیصدی را؟ غمی من میخورم. باز تو کور جور کن تو فیصدی کار میکنه. صحیح است. پوی پیشو کنه.